بسم الله الرحمن الرحیم. و از جمله مسائلی که توجه بهش خیلی لازمه داشته باشیم، مخصوصا جوانان تحصیل کرده، توجه به این حقیقت که خدا قرآنی در اختیار پیغمبر اسلام گذاشته که هر چه زمان پیش می رود مسائل تازه‌ای از این قرآن کشف میشه که در سابق نبوده. یعنی پا به پای زمان قرآن مجید پیش میره. حالا من یکی دو نمونه رو از آیات قرآن خدمت شما عرض کنم. آیه 57 سوره غافر قرآن مجید میگه لخلق السماوات اکبر من خلق الناس. آفرینش آسمان ها از آفرینش شما انسان ها هم مهمتره. انسان یه موجود ناشناخته است، خیلی پیچیده، بسیار اسرار آمیز، اما آفرینش آسمان ها از اون هم مهمتره. در اون زمان خیال میکردن آسمان یه سقف ساده ای هست و که ستاره ها مثل میخهای نورانی هستن که به این سقف کوبیده شدن. خورشید ما هم به همین اندازه که ما میبینیم اندازه واقعشون هم همینه. روی این سقف همراه این سقف در گردشن. نمیدانستند عالم چقدر وسیعه، چقدر بزرگه، چه کهکشان‌هایی هستند. الان حساب کردن، البته تا اینجا که حساب کردن فردا معلوم نیست. میگن کهکشان‌هایی وجود داره که 11 میلیارد سال نوری از ما دورن. 11 میلیارد سال نوری یعنی حرکت نور که در یک ثانیه 300,000 کیلومتر راه میده. در یک ثانیه. یه ماهش، یه سالش چقدر میشه؟ 1000 سال، 1 میلیارد سال، 11 میلیارد سال با ما فاصله داره. قرآن گفت لخلق السماوات اکبر من خلق الناس. آفرینش آسمان ها از آفرینش شما انسان ها هم خیلی بالاتر و مهمتر است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.